طبق قولی که قبلا در ویدیوی قبلی بهتون داده بودم، این برگ از شاهنامه رشیدا رو میبینیم که مربوط میشه به کینخواهی هوشنگ. در انتهای ویدیو حتما توضیحات راجع به خود این نگاره رو بهتون میدم. الان فعلا بریم سر خود نگاره. همینجور که تو این تصویر میبینید این صحنه هم به کینخواهی هوشنگ متعلقه. همونطور که در بالای نگاره میبینیم این اشعار دیده میشند: کشیدش سر و پای یک سر دوال، سپهبد برید آن سر بی همال. به پای اندر افکند و بسپرد خار، دریده برو چرم و برگشته کار. تو تصویر ما با بدن مسله شده دیو مواجهیم. میبینیم که سرش جدا شده از تن و همینطور افرادی رو میبینیم که بالا سر این دیو ایستادن که احتمالاً هر دو شاه هستن، که اشاره به کیومرث و هوشنگ داره. و همینطور که میبینیم همچنان فضا اندوهناک، احتمالاً اندوه مرگ سیامک در دل دارند. و بقیه سپاهیان رو هم میبینیم که سوار بر اسب و همینطور در کنار تصویر دیده میشن. برخی هم در واقع سوار نیستن و ایستادن و نظاره‌گر ماجرا هستن. دیوها رو میبینیم که از بالای کوه همینجور صحنه رو دارن نگاه میکنن و طبیعتی رو میبینیم که همه اینها یک سکونی رو داره، برخلاف تصاویری که ما بعداً خواهیم دید. تو این ویدیو نشونتون میدم از اون هیاهو و جنب و جوش زیاد خبری نیست. صحنه آرامش داره، هیچ درگیری رو ما اینجا نمیبینیم. فقط صحنه پس از واقعه رو در واقع ما اینجا میبینیم. شمشیرها در نیام هستن و شاید در واقع اینجا میخواد بگه که آماده شده کیومرث برای انتقال قدرت به هوشنگ. و میریم به نگاره های بعدی که توی اونجا من نگاه نقاش رو بهتون میگم که چجوری بر اساس متن شاهنامه اون خوانش و قرائت خودش رو نقاش داشته. اگر از این تصویر پرنظم رشیدای چند قرن عقب‌تر بریم، به جایی میرسیم که نقاش هنوز داره انگار راه دیدن شاهنامه رو پیدا میکنه که بتونه اون رو تصویر بکنه. این نگاره از شاهنامه اینچوس که در شیراز سال 741 هجری قمری کشیده شده، مصادف با 1341 میلادی. قدیمی ترین تصویریه که از کینخواهی هوشنگ تصویر شده. اینجا هنوز همه چی خامتره، صحنه ها شلوغترن، بدن ها به هم نزدیکتره. ما مرز بین قهرمان و دیو رو خیلی واضح نمیتونیم ببینیم، اونقدر میگم واضح نیست. انگار نقاش خواسته متن فردوسی رو جلو چشمش بگذاره و سعی بکنه که همه چی رو با هم دیگه تصویر بکنه، هم خشم و هم درگیری رو، هیاهوی نبرد، و نه برای اینکه بخواد پیروزی رو نشون بده، بلکه خواسته خود لحظه درگیری رو ثبت بکنه. این تصویر بیشتر مثل همون نقالی خود شاهنامه است تا اینکه بخواد به صورت پیروزمندانه اون رو تصویر بکنه. یعنی نقاش خواسته بیشتر بخونه انگار خود شاهنامه رو با کشیدنش. فهمش از اشعار شاهنامه به این صورت به تصویر کشیده شده. از شاهنامه اینچو حدوداً 100 سال جلوتر میایم به میانه قرن 9 هجری و دوره تیموری. اینجا نقاشی شاهنامه وارد مرحله تازه‌ای میشه. تصویر دیگه فقط ثبت درگیری نیست، کم کم تبدیل میشه به صحنه پردازی. این نگاره میبینیم که متن قسمت نقاشی پایین تصویره و بالای تصویر اشعار رو داریم که اشاره باز مثل همون در واقع نقاشی قبلی از که من لشکری کرد خواهم همی شروع شده و آخرش هم اشاره کرده به دریده از او چرم و برگشت کار.
و همینطور باز توی اینجا اشاره کرده که سپاه و دد و دام و مرغ و پری سپهدار بر کین و کنداوری. یعنی یک صحنه ای رو نقاش توی اینجا خلق کرده که باز انگار پرهیاهوتره، پر جنب و جوشتره. تمام کاغذ، تمام نگاره پر از تصویر، هیجان داره. اینجا میبینیم حتی حاشیه نگاره، حاشیه کاغذ هم نقاشی شده، انگار دلش نیامده از هیچ نقطه‌ای عبور بکنه. تو مرکز تصویر خود هوشنگ رو میبینیم که با هیجان سوار بر اسب کاملا زین شده است و خنجر رو کشیده، شمشیر رو کشیده به دل دیو رو. خونریز خونی هستش که از دیو جاری شده و همینطور در این سمت در بالای تصویر میبینیم که از این طرف هم سپاهیان به هم دیگه دارن نگاه میکنن و شاید در مورد این صحنه دارن صحبت میکنن. این ورتر ما فرشته ها رو میبینیم که باز نظاره‌گر این صحنه هستن و باز دیوان رو داریم و از این ور در گوشه کادر خیلی جالبه که فرشته اومده به پایین و اون فرشته که حالا بر حسب شعری که در خود شاهنامه ازش به عنوان پری یاد کرده، اون هم داره دیو رو میکشه و در پایین نگاره هم میبینیم که حیوانات هم اومدن کمک هوشنگ که دیو رو از پای در بیارن و صحنه خیلی صحنه زیبایی خلق شده. باز در تصویر دیگه‌ای که ما میبینیم از دوره تیموری، اون رو هم به این صورت میتونیم نگاه کنیم. با هم یه بار فقط خود تصویر رو نگاه کنیم. جلوتر یعنی سال 850 هجری قمری برابر با 1446 میلادی باز هم همون داستان کینخواهی هوشنگ رو میتونیم توی این نگاره ببینیم. چیدمان صفحه خودش میتونه با شما صحبت کنه، انگار نقاشی تقریبا در میانه صفحه نشسته. بالای اون بخشی از صفحه رو شعر پر کرده و پایین اون هم چند بیت دیگه ادامه پیدا میکنه. اینجا داستان با این بیت ها شروع میشه: همه گفتنی ها به دو باز گفت، همه رازها برگشاد از نهفت. یعنی پیش از اینکه نبرد آغاز بشه، کیومرث هر آنچه که باید گفته بشه رو با هوشنگ در میان گذاشته و همین منطق صحنه پردازی تصویر رو هم دو پاره کرده. در یک سمت کیومرث رو میبینیم که در بین یارانش هست، روی فیلی نشسته در زورق و نه در میدان نبرد هست بلکه در جایگاه شاهد و فرستنده فرمان هست نشسته. همینطور که در میان یاران کیومرث دقت میکنیم، نگاه برخی به سمت کیومرث و بعضی هم نیزه و کمانشون رو به سمت دیو گرفتن. اگه اینجا رو دقت بکنید، فرشتهان رو هم میبینیم که به کمک کیومرث و هوشنگ اومدن تا دیو رو از پای در بیارن و در سمت دیگه هوشنگه. اینجا هوشنگ رو میبینیم که درگیر نبرد با دیو هست و این چند تا دیو رو هم میبینیم که بالای کوه ایستادن و مبارزه رو تماشا میکنن. انگار خود تصویر هم میخواد بگه که این نبرد زیر نگاه همه داره اتفاق میفته. از نظر اجرا و تکنیکی نسبت به نگاره قبلی کیفیت پایین تری داره. احتمالاً این نسخه غیر درباری هست، خطوط ساده هستن، حرکت ها کمتر کنترل شدن و همین سادگی بازم نشون میده که نقاش هنوز در حال آزمودن راه‌های روایت تصویری شاهنامه است. اینجا تصویر نه به دنبال شکوه و نه نمایش پیروزی، اما بیشتر شبیه یه گزارشی از لحظه‌ای که فرمان داده شده و سرنوشت یه حرکت اتفاق افتاده.
خب تا اینجا دیدیم که نقاشا چطور تلاش میکردن که صحنه خشن شاهنامه رو تصویر کنن. گاهی شلوغ بوده، گاهی خام بوده، گاهی هنوز مردد بوده. اما حالا میخوام یه نقاشی بسیار زیبا رو بهتون نشون بدم. به نقطه‌ای میرسیم که دیگه هیچ تردیدی در کار نیست. اینجا فقط نقاش روایت نمیکنه بلکه صحنه سازی میکنه، یعنی صحنه رو میچینه و توی این نگاره‌ای که میبینین کار سلطان محمد نقاشه، یکی از درخشانترین نقاشای دوره صفویه است. این همون داستانه، همون روایت، داستان کینخواهی هوشنگه، اما این دفعه با نگاهی به کمال رسیده است. اینجا دیگه نقاش وقتی که سلطان محمد باشه اصلا واقعا انگار همه چیز رو از نگاه خودش دونه دونه میاد صحنه سازی میکنه. نظم تصویر رو نگاه کنید شما، برخلاف صحنه های قبلی اینجا میبینیم هیچ چیزی اتفاقی نیست، هر فیگوری، هر حرکتی، حتی رنگ ها، جای عناصری که توی تصویر دیده میشه، خود هوشنگ، خود کیومرث دیگه یکی از چندین بدن درگیر نیست، مرکز تصویر، سوار بالا دست، مسلط. دیو رو با وجود اینکه هنوز نیرومند و هولناکه اما جایگاهش روشنه، پایینتر، زمین خورده، محکومه. سلطان محمد این داستان رو از دل متن فردوسی بیرون کشیده و اون رو به زبان تصویر اومده ترجمه کرده. شاهنامه در این صحنه فقط یه پیروزی نیست، لحظه‌ایه که دوباره نظم رو به جهان برمیگردونه و نقاش دقیقاً همین رو نشون میده. اینجا تصویر رو نگاه کن، به چهره ها نگاه کن. تو اینجا درسته که میبینیم متن شاهنامه هم نوشته شده. تو اینجا میبینیم که میگه من لشکری گرد خواهم همی، خروجی به آورد خواهم همی، تو را بود باید همی پیش رو، که من رفتنیم و تو سالار نو. بعد یه جای دیگه اومده اشاره کرده به اینکه اینجا انگار همه موجودات از دد و دام و میبینیم که ابرا و زمین و انگار که درختام و تمام گیاهان و هر چی که توی طبیعت هست داره میاد به کمک هوشنگ که دیو رو از بین ببره. همینطور میبینیم توی بالا هم فرشته ها دارن با سنگ پرتاب کردن، با پرتاب کردن تیکه ای از انگار پرشون که مثل نیزه شده میخواد فرود بیاد به دل دیو. یا اینجا میبینیم حتی کوه رو حرکتی که توی به حساب عناصر گیاهی و حتی حیوانی کشیده، همه انگار این نبرد رو دارن فریاد میزنن. یعنی یه نبرد واضح میان خیر و شر که همه از حیوانات تا گیاهان به کمک هوشنگ میان و در کنار هم که میبینید که کیومرث واسطاده در کناره کادر و داره هوشنگ رو نگاه میکنه و تمام این جزئیات رو به زیبایی هرچه تمامتر سلطان محمد نقاش تو شاهنامه در واقع طهماسبی به زیبایی اینها رو تصویر کرده. در نگاره سلطان محمد داستان کیومرث به پایان میرسه، اما نه با مرگ بلکه با انتقال از جهانی بی تعارض به جهانی که قانونش کینخواهی، نبرد و نظم تازه است. همان داستان در دوره‌های مختلف بارها همونجور که دیدیم تصویر شد، اما هر بار
نقاش ها چیز تازه‌ای رو به اون اضافه کردن، یه نگاه، یه تفسیر، یه خوانش تازه. شاید شاهنامه دقیقاً همین باشه، نه فقط متنی برای خواندن بلکه جهانی برای دیدن. توی این تصاویری که با هم دیدیم به من بگید که کدوم تصویر رو شما بیشتر دوست داشتین. لطفاً برای من کامنت بذار و اگه دوست داشتی سابسکرایب و لایک یادت نره.